زیدبای پرمایه و پرنیان، بران گونه شد اختری کاویان. که اندر شبی تیره خورشید بود، جهان را از او دل پر امید بود. درود بینندگان عزیز و ارجمند، از این مصرع‌های پر افتخار فردوسی بزرگوار برمی آید که پرچم ملی از کاوه آهنگر به ما میراث مانده، امروز یکی از رمزهای اساسی دولتداری تاجیکان محسوب می‌یابد و شاعران دوران استقلال نیز در ستایش پرچم ملی شعرها ایجاد کرده، حس ملی ما را نسبت به ارزش‌های ملی خصوصاً پرچم دولتی افزونتر می‌کنند. و برنامه نوبتی خوان ادب در ستایش پرچم تهیه می‌گردد و اشتراکچیان برنامه باشند، چون همیشگی دانشجویان دانشکده دولتی زبان‌های تاجیکستان به نام ساتیم اولوزاده و در آغاز برنامه مهرنامه دل آنها را نسبت به پرچم دولتی همراه می‌شنویم. مرحبا. درفش کاویانیت چو کفتران صلح خواه در فراز آسمان، همیشه باد پرفشان، همیشه باد پرفشان. و به گزندیت قسم که پرچمت سعادت تو بخت توست ای وطن. چو لاله که زیب دیگر است در بری چمن، غرور افتخار ما ز پرفشانه های پرچم تو بال می کشد. به سوی شهر اتحاد، شهر باور یقین، متاع پرچم تو را به دیده می کشد همچو سرمه، همچو توتیا که می رسد از آن به چشم نور و پرتو و ضیا. نمی نهیم از کفت، نمی دهیم در بهای جان تو را به دشمنان، چو مردمک ز خصم می کنیم حفظ تو ز جان. تاجیکستان نور باران شد دیگر چشم نمی تو، شه سوار کرد ایجادت ز حرب شوکمی تو. در مسافه وقت گشتی وحدت استان گلفشان، دست اسماعیل سانی کرد بالا پرچمی تو. پرچمی تو، پرچمی تو، پرچمی آزادی ما، پرچمی بخت و سعادت، پرچمی نوشادی ما. پرچمی تو یادگار از تخت و تاج آریانا، سه جلوی رنگ رنگش جلوه آبادی ما. رنگ سرخش سرخ روی پیش تاریخ است اندر روزگاران، سرخ می پوشیم ما در توی و سوری خلق آزاد. رمز سرخ پرچم ما، رمز سرخ تاجیکستان. رنگ سبزش سبزی باغ و مراد ملت ما، پشت چندین قرنها نو بامداد ملت ما. رنگ سبزش سبزی باغ و مراد نامرادان، سبزی نوروزی دوران شادی ملت ما. شد سفیدی نقش پرچم اقبال تاجیک، پرچم اقبال تاجیک، نقش نیک و فال تاجیک. پرچم ما افتخار ما به هر دوره و دوران، دوره پرزوری تاجیک، دوره استقلال تاجیک. شاعر سید علی سید می‌فرماید اگر بر دولت پرچم نباشد، وجودش در خط عالم نباشد. ما افتخار از آن داریم که همه ساله به افتخار دلاوران تاجیک و وارثان واقعی رستم و اسفندیار، دیوشتیچ و سپیتامین و تیمور ملیک و واسع پرچم دولتی در چندین مسابقه ها در روی جهان پرافشان می شود. جلوه پرچم شبیه پرافشانی پرنده بخت و اقبال است. عالم همه تن روح و روان تاجیک من، از تخمه پاک آریان تاجیک من. از بعد 1000 سال
سرجم شدی در زیر لوای کاویان تاجیکی من. رمزهای دولتی کشوری من این نشان است و سرود و پرچم است. تاجیکستان کوهسارانی بلند کشوری زیبا و سبز و خرم است. در نشانش می درخشد آفتاب یادگاری حکمتش اندر کتاب. در سرودش افتخار ملت است مقصدی اوج و برار ملت است. رمزها در پرچمش باشد نهان از حیات و از نشاط این مکان. رنگ سرخش فتح و استقلال او در سفیدش بخت او اقبال او. رنگ سبزش سبزی این کشور است تاج هم رمزی شکوه بر سر است. 7 اختر از بزرگی ها نشان 7 روزی روشنی روی جهان. از مقدس رمزهای این دیار می نماید مردمانش افتخار. درفش کاویان بر سر بدین نشانه آمدم خجسته روح کاویان به شادیانه آمدم. به مثل کوه میهنم بلند کرده ام درفش به چشم زشت دشمنم سپند کرده ام درفش. ندیده خون گرم من زیرنگ سرخ او مگو به بوی خوی نرم من. نیا به شیر رو برو به جان تار و تیره اش سپیده رو سیاه مکن. اگر که پس فطرتی به تاج من نگه مکن. درخش هر ستاره اش درخش چشمهای من ستیز او به بادها ستیز خشمهای من. بهار می دمد زینو به جان خشک و خار و خس تو از نخست می بری به سبز جانیم هوس. درفش سرفراز من پیام نام میهن است نشان سربلندیم بر روی بام میهن است. درفش کاویان به سر بدین نشانه می روم به مثل روح آریان به جاویدانه می روم. بینندگان عزیز، باز هم در ادامه برنامه خوان ادب با تمنای آن که پرچم ملی لوای اقبال ملت صاحب تمدن ما در آسمان زندگی همیشه پرافشان باشد، باز هم یک غزل از شاعر خلقی تاجیکستان آذر سلیم در ستایش پرچم ملی برای شما قرائت میکنیم. درفش کاوه آهنگری ای پرچم ملی نماد اعتقاد و باوری ای پرچم ملی. نمایان میان 100,000 رمز دنیایی شکوه اصل ما را باوری ای پرچم ملی. به دامان تو دیده اخترانت را همی گویم سمای بخت ما را اختری ای پرچم ملی. تو رمز تاجیکستانی به هر یک گوشه عالم همای بخت بالای سری ای پرچم ملی. تماشای تو را تنها سری بالا تواند کرد فدایت من شجاعت آفری ای پرچم ملی. علامت ادامه. در صحیفه سبزت سبز زارامانم شرح سرخی رویت ننگ و آرا خوانم. قسمت سفید تو رمزی ره سفیدی هاست در خطوط امواجت 100 شعارا خوانم. پرچمی جوان هستی از کهن نشان هستی تا تو پرفشان هستی حسن آسمان هستی. ذهن ما که می جوید رنگ و دل و جان را سوی تو نظر دوزیم بحر ما چو جان هستی. دامن تو را با شوق هرگاهی که من بوسم در خیال دل جویم از رخ چمن بوسم. جلوه‌ات غزل دارد سطرهاش پروازی است در کنار خود گیرم پایه بلندت را زیر سایه عمر عزم ما وطن سازی است. ملت ما
از ازل بود صاحبی نامی بلند. این پیام از دیده بیدار پرچم می رسد. پرچم ما یادگار کاوه آهنگر است. زخم بر هر سینه از این کاری پرچم می رسد. می کنم از پرچم بالای ملت افتخار. ذوق شادی بر دل از آثار پرچم می رسد. تاجیکستان پرچم تو پرفشانی می کند. چون بهار اندر کنارت گلفشانی می کند. جشن تو بادا مبارک پرچم زیبای من. از برایت خلق کشور شعرخوانی می کند. بینندگان عزیز، برنامه خوان ادب در ستایش پرچم ادامه دارد و اینجا باز هم یک شعر در ادامه برنامه خوان ادب از اشعار شاعر خیراندیش برای شما قرائت میکنیم. ای پرچم تاجدار تاجت رخشان، هفت اختر و تاج تو گل بخت وطن. هفت اختر و تاج تو درخشان ماند، روشن ره بخت تاجیکستان ماند. بود زمزمه و زمزم تاجیک به فلک، اندوه و فغان و غم تاجیک به فلک. امروز ببین چه سرفرازی داریم، تاجیک به زمین پرچم تاجیک به فلک. ای پرچم تاجدار تاجت رخشان، هفت اختر و تاج تو گل بخت وطن. هفت اختر و تاج تو درخشان ماند، روشن ره بخت تاجیکستان ماند. سه رمز دیار هست در پرچم ما، فرهنگ بهار هست در پرچم ما. صد راز نهان به تاج و هفت اختر آن، سیمرغ برار هست در پرچم ما. ای پرچم تاجدار تاجت رخشان، هفت اختر و تاج تو گل بخت وطن. هفت اختر و تاج تو درخشان ماند، روشن ره بخت تاجیکستان ماند. مرحبا. این پرچم پرافشان تا اوج سرکشیده، دستی امید تاجیک بر آسمان رسیده. ایستاده استوار بین از مصیبات ملت، الوان دهدش خوش بادی مراد ملت. دستی سعادت اوست یازیده از سیرشتش، گیرای محکم و ساز این کلک سرنوشتش. سیرنگه خوب و خانه با تاجیکی کریلی، دریاست می نویسد متن سرود ملی. من یوای این وطن را آن دمی که شید می سازد طلوع دیده‌ام. من سرود ملیش را از زبان بلبلان بشنیده‌ام. رنگ سرخ پرچم ما چون شفق یاد می آورد ز خون آن نفرهایی که اندر راه استقلال ملت ریخته‌اند. رشته های بندگی بگسیخته‌اند. رنگ اسپیدش قله های سبسفید است. این نشان آن بود که سربلندیم. روشن است امروز ما آینده ما، در کنار دولت پاینده ما. رنگ سبزش دشت های سبز و خرم، بل دلیل گل شکفت نوبهار ملت است. رنگ های پرچم ما رنگ بخت و رنگ فیض و نصرت است. پرچم رمز حیات آسایشته، بخت و اقبال سفید، امید به فردای درخشان و لایق احترام هر شهروند خودآگاه و خودشناس است. از هر یک شما برای اشتراکتان در برنامه سپاسگزاریم و یادآور میشیم که اشتراکچیان برنامه نوبتی خوان ادب بودند دانشجویان دانشکده دولتی زبانهای تاجیکستان به نام استاد ساتیم لوزاده. بینندگان عزیز، با امید آنکه پرچم دولتی همیشه در فضای تاجیکستان بیشت آسا پرافشان باشد، برنامه نوبتی خوان ادب را به پایان میرسانیم. تا دیدار دیگر با عزت و کامگار باشید. خیر.